سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روزهاتون مملو از دوستی، آرامش و موفقیت باشه و کارهاتون مطابق برنامه‌ریزی هاتون پیش بره. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. روشنی طلعت تو ماه ندارد، پیش تو گل رونق گیاه ندارد. گوشه ابروی توست منزل جانم، خوشتر از این گوشه پادشاه ندارد. تا چه کند با رخ تو دود دل من، آینه دانی که تاب آه ندارد. شوخی نرگس نگر که پیش تو بشکفت، چشم دریده ادب نگاه ندارد. دیدم آن چشم دل سیه که تو داری، جانب هیچ آشنا نگاه ندارد. رطل گرانم دهی مرید خرابات، شادی شیخی که خانقاه ندارد. خون خور و خامش نشین که آن دل نازک، طاقت فریاد دادخواه ندارد. گو برو و آستین به خون جگر شوی، هر که در این آستانه راه ندارد. نی من تنها کشم تطاول زلفت، کیست که او داغ آن سیاه ندارد. حافظ اگر سجده تو کرد مکن عیب، کافر عشق ای صنم گناه ندارد. خب دوستان، بعد بگم این غزل حافظ در زمان شاه شجاع سروده شده و بعضی ها معتقدن در بیت پنجم حافظ کنایه‌ای به شاه شجاع در رابطه با تندخوییش آورده. با این حال در این غزل ارادت خودش رو داره نشون میده و این که شاه رو برتر از همگان معرفی میکنه. روی دوست از ماه روشن‌تر و زیباییش از گل افزون‌تره و با این وجود تاب آه حافظ رو نداره. اما در تفسیر این غزل باید بگم این فال سراسر روشنی، نور و ارادت هست. دل شما مثل یک آینه بی‌غبار، زلال و صافه. رعایت ادب و نزاکت بزرگان رو فراموش نکنید و احترام دیگران رو به خوبی نگه دارید و از یاد خدا غافل نشید. زندگی بدون عشق ارزشی نداره. حتی اگه شما گنج قارون رو هم داشته باشید ولی کسی نباشه که در راه زندگی شما رو همراه بکنه، شما رو امیدوار بکنه به زندگی، اون ثروتی که دارید هم براتون ارزش نداره. در مسیر صحیح قدم بردارید، زندگی بر وفق مرادتون میشه، آینده سعادتمندی رو در پیش دارید. اما در عین حال غرور و تکبر رو هم از خودتون دور بکنید. سعی بکنید با دوستانتون، با اطرافیان و عزیزانتون با مهربونی رفتار بکنید تا در زمانی که بهشون نیاز داشتید، به کمکشون احتیاج داشتید، به کمک شما بیان و در سختی ها کنار شما باشن. نیازمندان و کسانی که به کمک شما امیدوار هستند رو در وقت تنهایی از یاد نبرید و در مورد کسانی که با شما برخوردهای ناپسند دارن و سعی میکنن شما رو از زندگی و از اهدافتون ناامید کنن، بدونید بی‌توجهی و اعتنا نکردن به این افرادی که سر راه شما مانع ایجاد میکنن بهترین کاره. راهی که برای آینده‌تون انتخاب کردید راه خوبی هست و میتونید با خیال راحت اولین قدم‌ها رو در این راه بردارید. اما در این راه رقبای زیاد و بزرگی دارید که باید اونها رو در تصمیم گیری هاتون لحاظ بکنید. ضمن اینکه کسانی هم هستن که سر راه شما مانع ایجاد بکنن و همونطور که گفته شد قصد داشته باشن نظر شما رو تغییر بدن و از تصمیمی که گرفتید شما رو منصرف بکنن.
گاهی دوستان شما در راه هدفتون انقدر غرق میشید که چشم و گوشتون در واقع بسته میشه و خیلی راحت در این موقعیت فریب میخورید. درسته که تصمیم خوبی رو گرفتید، اما حواستون رو جمع بکنید، هوشیار باشید در راهی که قدم گذاشتید که مبادا با حرفهای افراد با تجربه، با چرب زبانی افراد زیرک گول بخورید و اشتباهات جبران ناپذیری رو مرتکب بشید. دوستانی که قصد مهاجرت داشتن باید بگم به دنبال این هستید که برای پیشرفتتون، برای یک زندگی بهتر و ایدئال وطنتون رو، شهرتون رو ترک کنید. حالا این مهاجرت میتونه نقل مکان به یک شهر دیگری باشه یا نقل مکان به یک کشور دیگری باشه. توصیه حافظ به شما اینه که عاقلانه تر فکر بکنید، به عاقبت کارتون فکر بکنید و بدونید کاری که قرار هست انجامش بدید باید شما رو به جاهای بهتری برسونه، نه اینکه خدای نکرده یک تصمیمی بگیرید که راه بازگشت براتون نداشته باشه و شما رو از موقعیتی که در حال حاضر دارید به جای بدتری بکشونه. توی این مورد توصیه حافظ به شما اینه که هوشمندانه تصمیم بگیرید و تمام زیر و بم این قضیه رو در بیارید، اطلاعات کافی در این مورد داشته باشید و بعد اقدام کنید. توی این مورد نباید عجولانه تصمیم بگیرید و کمی دوراندیشی و فکر میتونه بهترین راه رو پیش روی شما بذاره و اتفاقات بدی براتون رقم نزنه. حافظ میگه از اینکه شما یک فرد منطقی و اهل حساب و کتاب هستید خیلی خوبه، اما عشق و احساس یک دنیای دیگه ای داره و میشه بعضی اوقات در راه عشق از جاده منطق و عقل جدا شد و در بعضی تصمیمات احساسی عمل کرد. در واقع منظورش اینه که در بعضی از زمینه‌های احساسی اگر طرف مقابلتون اشتباهی انجام داده یا یه موردی پیش اومده، نیاز نیست همه چیز رو از جنبه عقلانی و منطقیش بسنجید و از اون دید نگاه کنید، چون راه عشق راهی هست که بیشتر با احساس آدم پیش میره و گاهی وقتها هیچ ایرادی نداره که آدم به خاطر کسی که دوستش داره چشمش رو روی عقل و منطقش ببنده و با دلش اون کار رو پیش ببره. دوستان اگر برای بیمارتون نیت داشتید باید بگم با امید خدا شفا برای ایشون نزدیکه. در مورد خرید و فروش هم دوستان باید بگم موقعیت برای خرید براتون فراهم میشه، اما در مورد معامله فروش باید کمی صبر کنید و دست نگه دارید. توی این زمینه عجله براتون جایز نیست. و نکته‌ای که در انتهای این غزل حافظ داره بهش اشاره میکنه اینه که نیتی که دارید، هدفتون، کارتون، چیزی که در فکرش هستید برای شما عملی میشه، اما نیازمند صبر و حوصله هست. نیازمند این هست که شما با تحقیق و با چشمانی باز در این راه قدم بذارید و میشه گفت این مورد مثل یک دونه هست، وقتی که در آسیاب میفته سختی رو تحمل میکنه و وقتی از آسیاب خارج میشه مثل نونی میشه که روی سفره همه آدم ها قرار میگیره. هدف شما اینطور هست که شما رو در سختی صیقل میده، اما در نهایت وقتی که از اون سختی خارج شدید به نتیجه مطلوب و دلخواهتون میرسید و از اون هدف و کاری که قرار هست انجام بدید اطرافیانتون هم یک خیر و بهره‌ای بهشون میرسه. سپاسگزارم که دلتون رو به این فال سپردید و تا اینجا همراه من بودید. حافظ این پیر دانای شیراز همیشه چیزی برای گفتن داره، برای هر دل، برای هر حال و برای هر لحظه. اگر این فال تونسته نوری در دلتون روشن کنه یا حرف دلتون رو بزنه، حتما سری هم به فالهای دیگه کانال بزنید. شاید در میون اونها پیامی نهفته باشه که منتظر شنیده شدنه. فراموش نکنید هر بار که دیوان رو ورق میزنیم در واقع داریم دلمون رو ورق میزنیم. تا دیدار بعدی،
دلتون شاد، فالتون نیک و راهتون روشن. یادتون نره اگر نظر یا تجربه از فالتون دارید برام بنویسید و برای دیدن فالهای بیشتر کانال رو حتما دنبال کنید. با عشق تا فال بعد، به خدا میسپارمتون.